بچه برای ساخت این صحنه من یه دونه مانکی اد میکنم و اینو چون میخوایم سلف فرکچر کنیم اجزاش از همدیگه جدا بشه. توی این مانکی یه مشکلی توی دوتا چشمش هست که باید برطرف بشه، چون هنگام محاسبه ورتکس ها ممکنه که دچار خطا بشه و اگه این قسمتش رو اصلاح نکنم مثلا این چند تا از فیساش میزنه بیرون، خصوصا تو همین قسمت چشماش. خب من وارد ادیت مود میشم، بعد 1 2 کنترل شیفت نامپد مثبت رو میزنم که کلش اینجا انتخاب بشه و بعد فیس رو میزنم که از اینجا دیلیت بشه. برای این قسمت هم آلت رو نگه میدارم که کل فیس به شکل رینگ حلقه‌ای از اینجا انتخاب بشه. یه خورده میبرمش تو، اومده بیرون و ایکس رو میزنم و از اینجا دیلیت فیس رو میزنم. از اینجا اسکرین کست رو براتون فعال کنم ببینید. برای این قسمت هم همچنین اینجا کافیه که 2 تا رو انتخاب کنم و بعد میذارم که حلقه انتخاب بشه. این قسمت هم میدم داخل و فیس رو میزنم. حالا برای قسمت اینجا که به من اج رو انتخاب کردم، لبه ها رو به این قسمت شیفت رو نگه میدارم، این هم انتخاب میکنم، راست کلیک و بریج اج لوپ رو از اینجا میزنم. برای این قسمت هم همچنین کلش انتخاب میکنم، راست کلیک، اینجا هم بریج بشه. حالا میخوام که این بافت کیفیت این مانکیه بره بالا، میتونم کنترل 2 رو بزنم، میاد برای من بلافاصله از قسمت مودیفایر اینجا میتونید سرچ کنید ساب دیویژن سرفیس رو بیارید، 2 تا بهم ساب دیویژن میده روی این شید اسپیس هم میتونم براش اعمال کنم. میخوام که یک متریال یخی داشته باشه، پس از قسمت شیدینگ میرم روی نیو متریال میزنم. خب دوربین رو اینجا قطع کنم که شما این کامل نودها رو ببینید. ببین یه رنگ آبی ملایم بهش میدم، خب در همین حد که دارید توی تصویر میبینید و از این کپی میگیرم، اینو تیره تر میکنم. خب حالا برای این قسمت که بخواد به هم مرتبط بشه میام میکس شیدر رو از اینجا وارد میکنم که این هم به اینجا وصل بشه که ترکیبی از جفتش قرار بگیره. فقط این که رافنس یکیش رو میتونم زیاد کنم و رافنس یکی از اینا رو کمتر میکنم و حتما ترانسمیشن رو که خاصیت شیشه‌ای به ما میده، ما اینجا چون میخوام که متریال یخی اینطور داشته باشیم، این رو به ترانسمیشنش رو تا روی عدد 1 یا هم 1000 زیادش میکنم. خب من توی تنظیمات رندر اینو میذارم روی سایکل، کارت گرافیک، دینامیزم از اینجا میذارم روی اپتیکس باشه، کارت گرافیک یعنی آرتیکس اینو میذارید روی اپتیکس. بعد تنظیمات دیگهش مثل فیلم، ترانسپرنت هم اینم آره دیگه، اینم برای خروجی، اینا مثلا موشن بلو برای اگه انیمیشن جلوتر داریم اینو میتونیم براش فعال کنیم. بعد میرم رو حالت رندر. خب نوری تو صحنه نیست، میتونم یه دونه اسکای تکسچر وارد کنم و بذار فعلا این شدتشو بیاریم پایین، ببینیم نور از کجا میزنه. خوبه. میخوام که روی این بافته تکسچره یه نویزی، یه جزئیاتی هم داشته باشه، پس نویز تکسچر رو وارد میکنم و کنترل تی رو میزنم که نود رنگل برای من بیاد. برای اینکه فقط تغییرات نویز رو روی مانکی ببینم، با زدن کلید کنترل شیفت و کلیک این رو به نود متریال وصل میکنم. بعد از اینجا مثلا اسکیلش رو میبرم بالا، مثلا یه چیز حدود 20 باشه، دیتیلزش هم روی 10 باشه، البته بذارم روی 15. دیتیل روی 10 باشه و رافنس هم بذاریم روی 8 بذاریم، 0.8. میخوام این دیتیلی که داره، این جزئیاتی که داره میکس بشه، پس میذارم روی میکس شیدر، قسمت فک اینجا وجود داره و این هم که به همون سرفیس وصل میکنم. ببینید تغییرات رو با گذاشتن همین نویزه میبینیم که اون افکت نویزی که بخواد روی یخ اعمال بشه رو به راحتی میتونیم روش انجام بدیم. دیگه میتونید با این اعداد ارقامش بالا پایین کنید و باز اگه خواستید به اون نتیجه مطلوب و دلخواهی که مد نظرتون هست برسید. یه کار دیگه هم که میتونم انجام بدم، دوباره نویز تکسچر رو من وارد میکنم، از این وکتور رو میندازم روی این وکتور و اینجا دیسپلیسمنت رو
وارد میکنم میندازم اینجا و فک رو به هایت متصل میکنم، این دیسپلیسمنت رو هم به دیسپلیسمنت. خب تغییرات خاصی رو ما اینجا نمیبینیم، چرا که باید حتما از تنظیمات متریال برای دیسپلیسمنت ها، خب از قسمت ستینگ حتما میاد این رو به دیسپلیسمنت اند بامپ تغییر میدید که تغییرات رو اینجا ببینیم. خب میخوام یه دیدید این حالت یخ چجوری میشه، میخوام یه همچین افکتی بهش بدم. بذار ببینم میذارم روی 10 3. خب الان اینجا دارید میبینید دیگه، فقط اینکه خیلی الان زیاده و من اسکیلش رو باید بیارم پایین، نمیخوام اونقدر باشه. ببین میتونیم زیادش کنیم، این شکلی میشه، ولی خب تا یه جایی دیگه، مثلا روی 0 یا حتی پایین تر به نظرم قشنگتره. میتونیم کپی بگیریم، مثلا چند تا مانکی باشه، مثلا یکیش 400 باشه، یکیش 500 باشه، اینم که روی 100 باشه. بچه اگه تا اینجای ویدیو خوشتون اومده حتما لایک کنید ویدیو رو و توی قسمت کامنت نظراتتون رو برام بنویسید. خب بریم سر وقت ادامه کارمون. یه زمین هم براش میتونم بیارم اینجا، اینو بزرگ میکنم. ببین میام وارد ادیت پوت میشم، چند تا ساب دیوایت بهش میدم. خب خوبه، یه چند مرتبه 8 مرتبه 9 مرتبه 10 مرتبه بهش ساب دیوایت میدم. از قسمت مودیفایر سرچ میکنم دیسپلیس، این رو که وارد کنم روی نیو میزنم، بعد از کجا بود اینا، روی این شطرنجیه، اینو میذارم روی کلود و بذار یه شید اسموس هم اینجا بهش بدیم. سایزش رو یه جوری میکنیم که یه حالت مثلا تپه اینطورا باشه. خب خوبه فعلا همین اوکی. از این هم باز کپی میکنم و میذارم اینجا و این یکم فعلا قرارش میدم اینجا. اما این هم یه متریالی میخواد دیگه، میرم تو قسمت شیدینگ نیو متریال. خب توی متریالای مربوط به برفی تکسچر چقدر طول میکشه جدیدا، من میخوام اینو وارد کنم، یه خورده قبلا یه خورده سریعتر وارد میشد. بعد نرمالش هم اینجا میخوام. میتونیم دیسپلیسمنت هم که اینجا هایت نوشته براش بیاریم، اینو میذارم روی نان کالر. اینجا من نورمال مپ رو سرچ میکنم، میذارم روی کالر و نورمال به نورمال. خب بریم سر وقت این. من F3 رو از روی کیبورد میزنم و اینجا سل فرکچر رو روش ایجاد میکنم. خب یه دونه این پنجره باز بشه که روی همون آن پارتیکل باشه، میتونیم تعدادش بیشتر کنیم، مثلا من میذارم روی 200 تا تعداد پارتیکل، قطعاتی که قراره بشکنه مثل یخ. نویزش هم میتونیم روی نیم بذاریم. دقت کنید که یه سری تنظیمات رو اگه دستکاری کنید ممکنه که مثلا توی یه سری آبجکت ها مثلا همین مانکیه یک جایشو نتونه خوب قطعاتش رو مثلا از هم دیگه جدا کنه و بشکنه. خب یه چند بار تست میکنیم، مثلا جایش اگه ایراد داشت دوباره باید بیایم و یعنی کنترل زد بزنیم و اوکیش کنیم. مثلا من از این قسمت اگه اینو روی عدد 20 30 تا 40 میذاشتم قبلا امتحان کردم، نمیتونست قطعات خورد شده رو قشنگ در بیاره توی این آبجکت ها. خب پس تیکه این دوتا رو من برمیدارم، یه امتحان کنیم ببینیم چجوری میشه. اینو گذاشتم روی رندوم، یه اوکی بزنیم ببینیم چجوری واسمون در میاره. خوبه، آره خوبه، جایشو نیومده چیز کنه بزنه که مثلا پخش این ور اون ورشه. بعضی وقتا خب این اتفاق میفته. ببین الان همه تیکه ها در حالت انتخابه. خب همینجا ام رو میذارم، حتما روی کالکشن بذارید مثلا همون نام مانکی که داره. خب بعد این که میتونم راست کلیک کنم ست اورجین تو جیومتری بزنم که همش بیاد روی مرکز. این تا اینجا ببین یه دونه مانکی آبجکت رو داریم اینجا که من اینو میتونم هایت کنم. خب اینجا کلا نباشه. الان من تیکه ها رو دارم، ببین همه اینا تقسیم شده به تیکه تیکه یخ دیگه. خب قراره بشکنه و ما میتونیم توسط جیومتری نودی که اینجا قرار داره بیایم یه افکت جذابی بهش بدیم که اون حالت موگرفی که براش ایجاد میشه یه افکتی باشه که این تک تک این قطعات یخی حرکتی پراکنده داشته باشه و تحت نودهایی که ما براش تعریف میکنیم به حرکت در بیاد. خب ببین من وارد قسمت جیومتری نود میشم و اینجا روی کالکشن من یه دونه پلن وارد میکنم، روی نیو میزنم که برای من جیومتری نود
نوداشو برای من بیاره و شیفت A رو میزنم. از قسمت سرچ میکنید کالکشن اینفو، این رو شما وارد میکنید. خب اینو من به جیومتری متصلش کنم. خب دیگه به این احتیاجی ندارم، اینو من دیلیت میکنم از اینجا و از قسمت کالکشن مانکی رو انتخاب میکنم. میبینیم که اینجا برای من در حالت سلکت آورده و سپریت چیلدرن رو هم از اینجا براش اکتیو میکنم. خب دوباره سرچ میکنیم، یه دونه پوزیشن رو ما میخوایم میذاریمش اینجا، یه دونه ست پوزیشن رو میخوام که بین این باید قرار بگیره. ببین اینستنس میاد به جیومتری و جیومتری هم به قسمت جیومتری متصل میشه و نود بعدی که بهش نیاز داریم ببین مرحله به مرحله باید پیش بریم. من اینجا سرچ میکنم وکتور مس رو از اینجا میارم برای محاسبه و اینو مثلا میذارم روی اسکیل. خب پوزیشن رو به وکتور متصل میکنم و وکتور رو به قسمت آفست وصلش میکنم. ببین ما تو قسمت جیومتری نود میاریم یه سری نودها رو براش تعریف میکنیم که در واقع این اسکیلی که اینجا آوردیم، اسکیل میدونید به معنی بزرگنمایی دیگه. خب میاد تعریف میکنه اون ساختاری که ما توی مانکی به وجود آوردیم به شکل سلف اکچور، یعنی به شکل قطعات یخی که به وجود آوردیم رو اینجا میتونیم کنترل کنیم. ببین من میتونم اینجا یه سری نودها رو بیارم و براش تعریف کنم که چه چیزی ایجاد بشه. میتونم مثلا کی فریم بدم و توی یک بازه زمانی توی نوار تایملاین مثلا اینا قطعاتش یا اینجوری پخش و پلا بشه. خب کلی افکت ما میتونیم براش ایجاد کنیم. بچه‌ها یه دونه مانکی ریز اینجا وجود داره، به خاطر اینه که ما باید تیکه این رو هم غیر فعال کنیم. ببین من دیگه نیازی به این ندارم، الان من فقط روی این پلنی که اینجا آوردم، یه دونه پلن اینجا آوردم و روی اون جیومتری نود رو روش اعمال کردم. دقت کنید یه دونه اینجا پلن داریم که مربوط بشه به زمین. بذارین اینا نام نویسی کنیم روی زمین باشه و این رو هم تغییر بدم. خب نام اینا رو ما تغییر بدم که گیج نشیم. پس میتونید اینا رو اسکیل کنید، اما باز مثلا همینم میتونید روش ویرایش خاصی انجام بدید، اما برای اینکه خب قشنگ‌تر بشه باز چند تا نود دیگه میاریم که کار رو خوشگل‌تر کنه. پس برای اینکه کار زیباتر بشه من یه دونه امتی وارد میکنم، مثلا همین اسفیری که اینجا وجود داره این بعد اینجا سرچ میکنم آبجکت اینفو که اینجا قبلا هم سرچ کردم. خب اینجوری سرچ میکنم آبجکت اینفو رو از اینجا میارید. این امتی که اینجا الان آوردم این بذار اینجا روی این پینه بزنم که دیگه این نره. این امتی رو هم میتونم اینجوری بکشم بزنمش اینجا، همین که از این قسمت امتی رو اینجوری پیداش کنم. خب روی ریلیتیو قرارش میدم و همین دوتا نودی هم که اینجا قرار داره مثلا میتونم همین رو شیفتی بزنم ازش کپی بگیرم یا که میتونم دوباره سرچش کنم. خب فرقی نداره، همون رو باید تکرار کنم. ببین دوباره از همون وکتور مس رو میارم. ببین الان من چیکار کردم، از همین وکتور مس رو آوردم خب که حالتش رو عوض میکنیم. حالا اومدم از این کپی گرفتم و از همینجا میتونم تغییرش بدم. این بار میذارمش روی دیستنس یعنی فاصله. لوکیشن رو میذارم به این وکتور و پوزیشن رو به این قسمت. خب حالا میتونم این قسمت رو ببین این ولیوی که اینجا وجود داره رو بذارمش روی اسکیل، اما این وسط یه دونه مپ رنج هم میخوایم. پس یه دونه مپ رنج هم از اینجا میارم برای کنترلش. مین و مکس داره، اینا رو ما میتونیم تغییر بدیم، مثلا مینش از یه جای شروع بشه تا مکسش و این باز حالت هایی که قراره فرمش تغییر پیدا کنه. ببین امتی که اینجا هست، ببین میبینی من بلافاصله این امتی رو که اینجا دارم جابجا میکنم شما دارید میبینید که ما میتونیم افکت ها رو روش ایجاد کنیم. حالا این که ببین الان این امتیه چه جوری وارد بشه اون نیروی جاذبهش، خب چه جوری داره روش تاثیر میذاره رو ببین به راحتی از اینجا. ببین اینو من مینش رو بیشتر کنم اینجوری میشه، ببین تغییراتو. بعد از اینجا مین و مکس داره دیگه، این حالت کلیشه مکس دیگه، یعنی مکسیمومش کلش رو براش در بر بگیره. خب من لازم روی صفر بذارم. بعد باز اینجا یه افکت دیگه که وجود داره، ببین فرام مکس زده صفر باشه که همش از هم متلاشی میشه دیگه. اینو اینجوری مثلا آروم آروم میتونید بیشترش کنید خب که با تغییر این اون حالت شکستگیش رو از اینجا کنترل کنید. یه حالت مینی هم که
اینجا وجود داره میاد همینایی که انتخاب شده رو ببین باز پخش و پلا میکنه. بعد با اینا بشینید و امتحان کنید ببینید چجوری انجام میشه. اینم حالتی که تو مکسی که اینجا وجود داره باز میاد کلش رو حالت شکستگی رو در بر میگیره. خب باز میتونم یه نود دیگه هم وصل کنم اینجا. مس رو میارم برای محاسبه و میذارمش روی مولتیپلای. خب اینم قسمت ولیو که اینجا داره خیلی کاربردیه، میتونیم روش کی فریم بذاریم. باز یه کار دیگه که میشه انجام داد، ببین خیلی کارا میشه انجام داد. من اینو میذارم توی یعنی ولیو رو میذارم توی تو مکس و دوباره از همین میتونم یه دونه شیفتی مثلا بندازم بگیرم و بندازم اینجا. یعنی چند بار ما میتونیم این کار تکثیر رو انجام بدیم که افکت خیلی قشنگتری رو برای ما ایجاد کنه. خب برای انیمیشنش هم من وارد نمای تاپ میشم. فقط قبلش صحنه رو یه جور بچینید که این توی تیردی کرسر قرار داشته باشه، این مرکز جهان بلندر. خب و خب من میتونم تغییراتی رو روی اینو ایجاد کنم. مثلا برای همین حالا میتونه رو هوا هم باشه، اینم قشنگه، افکت جذابه. حالا دیگه ما گذاشتیم روی زمین قرار داشته باشه و حتی بزرگترش هم کردیم. یعنی توی این ویدیو اولی که دیدید این یکم بره جلو. خب بعد دیگه میاید انیمیشنش رو انجام میدید توی همون جیومتری نودی که قرار داره. مثلا از اینجا نوار تایملاین نمونه، کی فریم رو بهش اعمال میکنیم، میبرم جلو مثلا تا اینجاها. این میاد مثلا اینجا. حالا افکتی که میتونیم بهش بدیم، میام از اینجا کنترلش میکنیم که اون حالتی که داره تیکه هاش جدا میشه چجوری جدا بشه، مثلا زیاد بشه یا اولش زیاد بشه بعد کم بشه، میتونیم بهش کی فریم بدیم. ببین الان مثلا من این تغییرات رو دادم، این خیلی با نیروی بیشتری داره اینا رو پخش و پلا میکنه. این تو مینوش مثلا میتونم کمتر کنم که این مثلا تا اینجا بیاد، اینم که برای کلیشه. که در نهایت طراحی صحنه‌ای که به وجود میاریم میتونه به این شکل به همین زیبایی باشه. و میخوام داخل این رو یه سری نور بذارم، پس میام این پوینت لایت ها میارم، درجهش رو بذاریم روی با این قدرتش رو روی 1000 بذاریم. چند تا هم میخوام بیارم ببین داخل یخ باشه این نورایی که اینجا هست. به نظرم قشنگش میکنه. اینا رو من ببرم توی کالکشن بالا. خب این جلو باشه، اینم اینجا. آره داخلش نور بذارید باحال میشه، خوشگلش میکنه. یه حالت بلوری که توش قرار داره. و به همین راحتی میتونیم با جیومتری نود یه همچین افکت خوشگلی رو به وجود بیاریم. ببین روی سایکل گذاشتم، بعد دینویزم زدم با مکس سامپل بچه 64. خب یه سری از بچه ها دقت نمیکنن، من بارها گفتم توی تنظیمات رندر ما نیازی نیستش که اینو بذارم روی 1000 2000. من معمولا با مکس سامپل 64 تا 128 نهایتا خروجیامو میگیرم، مگر اینکه مثلا دودی مه چیزی باشه که مثلا بذارم روی 256 دیگه حد اکثرش انفجاری باشه بخواد مکس سامپل بره بالا. خب این جوابه. بعد فیلم ترانسپرنت و اینا رو میزنید اینجا، هم حتما این رو میزنید که سرعت رندرتون بالاتر بره دیگه. بقیه‌اش هم به کارت گرافیک و سی پی تون بستگی داره، قوی تر باشه خب سرعت رندر بالاتر. یه قسمت کامپوزیت میمونه که وارد افتر افکت میشید، انتخاب میکنید
اون خروجی که گرفتید رو از اینجا وارد میکنم. ببین اینا اینه. پشتش هم که ترانسپرنت میتونیم منظره بذاریم. اون چیز کجاست؟ نه این کوه کلیه. اینا برف. مثلا من اینو گذاشتم، این کوه رو گذاشتم. ببین اینو میندازی زیرش، بعد اس رو میزنی اسکیلش میکنی، ببینیم تا مثلا اینجا. دیگه آسمون کجاست؟ اسکای اینها. مثلا یکی از اینا رو من از اینجا وارد میکنم، اینم میندازم زیرش. ببین اینهاش. خب میتونی اسکیلش کنی اگه بزرگه، میتونی اسکیلش بکنی که همیشه منظره داشته باشه. حتی برای برفش، خب برف رو هم میشه توی بلندر انجام داد، ولی اینجا من توی آب و هوا بود اسنا. برف دارم آماده توی موضوعات مختلف، مثلا آب و هوا داره، بارون داره، برف داره، انفجار داره، شهاب سنگ داره. از اینا میتونه دانلود کنم و توی کامپوزیت خیلی به کارتون میاد. من بذارم روی اسکرین که این هم برف از اینجا بیفته. بعد کل اینو انتخاب میکنم، پری کامپوز، موو آل اتریبیوت رو میام از اینجا شیک رو سرچ میکنم. اینم یه پلاگینه برای خود افتر افکت نیست، برای این شرکت هست. و الان خب همین حالتش خب خیلی سریعه، باید بیای تنظیمش کنی. اینو روی نیم بذارم، یعنی 50، صرف 50. ببین یه حرکت دوربینی ما اینجا داریم. اینو بذار بیشترش کنم که دوربین، آره اینو اولی رو بیشتر کنید، اون چرخش دوربین بیشتر. ولی خب اینجا یه مشکلی که پیش میاد اینه که باید بیاید زوم کنید یه خورده، اسکیلش کنید مثلا تا 180. بعد دیگه اون حالتی که مثلا میزنه بیرون، حتی من زیاد گذاشتم، روی 1.5 هم خوبه. اینجوری میتونید دیگه خروجی نهایی رو بگیرین.